بچه اینجا هم حتی آفتابه. من اینجا خورشیدی. آها خادم هست. New walk begins. خیلی گرم بودی. بچه اینجا هم حتی آفتابه. مردم همون دو پشته. یه جایی نیست، واقعا سایه نیست. خانم ببخشید شما میدونی مترو کدوم سمته؟ قدم بانی هم بانی قدم. چی خوردی نکنه دوباره باید؟ چی خوردنی؟ نه خب بریم میکنم من فعلا دارم چیز فهمیدم دیگه نه من پول دارم همیشه اتفاقشم استیل رنگ این 35 پلاکاتون خوب مرسی ازم دادم بهت نه اینجا دیگه کافه بهم خیلی وقت پیش If you enjoyed the walk, don't forget to like, comment and subscribe. مشکیه یه پایس
خیلی بیشتر جلب میکنه. آره راحتی از این باغ کتاب همین سمته؟ Thanks for watching. See you in the next vlog. خادم نبود که